جناب آقای منشامیر و عجب گزارشی دیروز دادن، من میدیدم از تلویزیون گزارش. آقای منشامیر درود بر شما. درود بر شما و خوش آمد میگم که بیماری برطرف شد و نوروز به شما نیرو داد، سر کار آمدید، کمبود شما احساس میشد و امیدواریم که شما و همگان تندرست باشن و ایرانیان سال بهتری رو در پیش رو داشته باشن. آقای منشامیر لباس عیده کته به نظر نو میاد، اولین باره من ندیده بودم کته پلو خوریست. بله بله. نه عرضم به حضورتون آقای منشامیر، راستشو بذار به شما بگم. ببین این شبا که من میرم توی رخت خواب، اولین کاری که میکنم پیامامو چک میکنم. خب یک دختر خانم جوانی، یکی از پیام ها برای من پیام میده که فلانی من در مجبور شدم از ایران اومدم بیرون، در یک کشور سالس هستم، پدرم جانباز بوده و الان دارم تو این کشور بیگانه همه کار میکنم. نکته جالب آقای منشامیر، 8 میلیون تومان به پول ایران، 8 میلیون تومان درآمد دارم. این درآمدم هم ناشی از اینه که روزا توی جای کار بسته‌بندی میکنم، شبا میرم توی هتلی نظافت میکنم. این دختر جوان بابتش 8 میلیون میگیرم. از این 8 میلیون 5 میلیونش رو برای پدر جانبازم میفرستم و با 3 میلیونش دارم زندگی میکنم. اصلا 3 میلیون تومان یعنی 100 دلار. صد و... بله بله بیشتر 110. و شما و گفته شما فکر بکنید من با این 110 دلار چجوری تو این کشور دارم زندگی میکنم. حالا توضیحات مفصلترم داده که من نمیخوام، برای اینکه ممکنه که چیز بهش پیدا بشه. حالا از این پیام ها شما فکر کن مثلا جورای مختلف یا آقای منشامیر بدهکار شده، ورشکست شده، دلار بالا پایین شده، ورشکست شده، خانواده جمع شدن، رفقا جمع شدن، همه رفتن بدهی ها رو همه رو دادن، صاف کردن، توافق کردن، رفتن که آقا رو بیارن بیرون، قوه قضاییه گفته 195 میلیون تومان شما باید هزینه زندانی بودن تو بدی، تا اینو ندی ما آزادت نمیکنیم. حالا 195 میلیون میشه مثلا حدود 10,000 دلار. ولی خب یه آدمی 3 سال 4 سال تو زندان بوده، 3-4 سال زن و بچهش رو افتادن، از طلبکارا رضایت گرفتن، صاف کردن، هر جور بوده، حالا دولت ول نمیکنه، میگه 195. از این انواع این مسائل واقعا آقای منشامیر شبی 100 نمورد، یعنی نمیدونم از یه طرف بخوام نخونم نمیشه، از یه طرف بخونم خودم بشره، من که بالاخره گوشت و پوست و استخونم. وقتی یه دختر همچی چیزی میبینه من یاد بچه خودم میفتم، یاد زندگی های دیگه میفتم. میخوای یه لقمه غذا بخوری نمیتونی، باورتون نمیشه. من یادتون نه من آقای منشام گلوله یادتون نه بله بله من آقای منشامی من سیگار رو فقط به این دلیل ترک کردم، من عاشق سیگارم، الان 2 سال 2 سال و نیم سیگار رو ترک کردم تو سن 65 سالگی بعد از 50 سال سیگار کشیدن، فقط به اینکه فکر کردم آقا روزی 10 دلار پول سیگار میشه، ماهی 300 دلار اوه میشه سرمایه برای آدم. به هر حال خیلی سخت شده زندگی همه ما در داخل در خارج. این بود که بله متاسفانه بله منم به اقتضای کاری که دارم و باید با خیلی ها در ارتباط باشم از این داستان ها خیلی شنیدم و تا اونجایی که تونستم کمک کردم، نه کمک مالی ولی کمکی که ارتباطاتی برقرار کردم، راهنمایی هایی کردم، ولی از این داستان های دلخراش خیلی خیلی زیاده. حالا کمک مالی شو اینا هیچی، اصلا خود وقت اصلا وقت نمادم کم میاره در رابطه باهاش، چه برسه به کمک مالی. ولی بله. در همون حال فراموش نمی کنم که الان بیش از 3 میلیون نفر مردم اوکراین آواره شدن. بله. میلیون ها نفر. آقا منشامیر قبل از که بریم سراغ اون یه سوال خیلی مهم ازتون دارم.
و اون این است که شما در یکی از برنامه ها یک آقای فرزین صادقی هم به ما پیوست تو ادمین ها، ممنونم بابک ما هستیم، سعید و شرار کروش حقیقی عرضم به حضور، ادمین های محترم رو هم اسمشون رو بیاریم سپاسگزارم، عرضم به حضورتون که در یکی از برنامه ها شما یک گزارشی دادید راجع به قدرت تسلیحاتی ارتش اسرائیل و بس. گفتید که بله اینجوری شده است که اگر بخواد اینا این کارو بکنن بیان ایرانو میتونن اینجوری بزنن. یکی از دوستان ما ایراد میگیره، گفتم آقا یه روزنامه نویسی نیومده اینو به عنوان آرزوش بگه، نیومده به عنوان اینکه من خوشم اومد بگه، آمده داره یه ریپورت میده، داره میگه آقا ارتش اسرائیل مجهز به همچین وضعیت شده، ای ایرانیا متوجه باشین، و این رو من هیچ عیب نمیدونم، این رو هیچ اشکال نمیدونم. شما ممکن در زمینه خود توضیح بده شما؟ بله من درست یادم نمیاد به چه موردی اشاره میکنید، ولی به طور اصلی پایگاه خلیج فارس اسرائیل که تونسته پایگاه ایجاد بکنه در کشورهای عربی. بله بله اوکی، این یکی از احتمالاتی است که گفتم امارات عربی متحده هواپیماهای F-35 خریده، ارتش اسرائیل به هواپیماهای F-35 مجهز شده، و اگر قرار باشه پایگاه‌های نظامی و تسلیحاتی و اتمی و موشکی حکومت ایران رو بزنن میتونن از اونجا اقدام بکنن. این یک واقعیتی است، پایگاه ها رو در ایران بزنن، نه که برن ایران رو بزنن، برن قرارگاه های سپاه پاسداران رو بزنن، مراکز موشکیشون رو بزنن، نه ملت ایران. بعدم من همیشه گفتم و تکرار میکنم، ببینید الان ما در ظرف 6 سال اخیر یا 7 سال اخیر 1560 سورتی یعنی پرواز هواپیماهای جنگی اسرائیل علیه مواضع سپاه قدس در سوریه بوده. حساب بکنید چند نفر در این 1600-1560 حمله کشته شدن؟ 50 نفر، 47 نفر، 60 نفر، نه بیشتر. به خاطر اینکه اسرائیل همیشه به شیوه مواضع رو میزنه که کمترین آسیب جانی باشه. یا مثال دیگه در مورد غزه، بارها گفتم تکرار میکنم، اسرائیل قبل از اینکه بره یک ساختمانی رو بزنه نیم ساعت قبلش به مردم اون ساختمان داخل خبر میدن که ما میخوایم بزنیم، شما از اینجا برین بیرون. و حتی 5 دقیقه پیش از بمباران یک هواپیمای اسرائیلی رد میشه و یک موشک هوا به هوا میزنه که یک صدای انفجاری ایجاد بشه که مردم، اگه اونا که کسی مونده توی ساختمان، از اونجا بیرون بیان. اسرائیل نمیخواد که به جان مردم آسیبی برسه. پایگاه های حماس در غزه رو نیمه شبها میزنن. چرا؟ برای اینکه نیمه شب تصورشون اینه که کسی در اون پایگاه ها نیست و معمولا هم کشته نمیشه. بنابراین بارها گفتم و تکرار میکنم و سپاسگزارم که شما مطرح میکنید که اگر قرار باشه، خدای ناکرده، زبانم لازم، اسرائیل مجبور به عملیات نظامی در خاک ایران بشه، فقط پایگاه ها رو خواهند زد، فقط اون توان جنگی و رزمی حکومت ایران رو میخواهند از بین ببرند، نه مردم ایران رو و حتی نه افراد سپاه پاسداران رو، چون اونها هم انسانن، اونها هم خانواده دارن، اونها هم باید به سالم برگردن به خانهشون. اسرائیل میخواد قدرت تهاجمی حکومت ایران رو فلج بکنه و نه بیشتر از این. آقای منوشه امیر، خب این خواست اسرائیل، رفتی نه به من داره نه به آقای منوشه امیر داره، نه ایشون که داره میگه مسئوله، نه منی که دارم اینجا نقلش میکنم مسئولم، اینجا تحلیله، فقط تحلیل. ایشون فرمانده ارتش اسرائیل نیست که اومده باشه خط نشون بکشه برای ایران، که داره روزنامه نویس و داره گزارش میده. آقای منشمیر، زلنسکی در به صورت اینترنت در پارلمان اسرائیل بوده، چی میگفت؟ اعتراض شدید کرد به اسرائیل که آقا شما به تحریم، اما در این حال هم اومده گفته که اورشلیم بهترین جاست برای مذاکرات صلح. یه تحلیل راجع به این قضیه ما بدید ببینیم آقای منشمیر. بله از اورشلیم شروع بکنم، و اون این است که اسرائیل برخلاف سیاست مرگ بر این مرگ بر اون، غرب با این تحریم علیه اون مبارزه و حمله و تهاجم علیه اون
سومی سعی میکنه که با همه کشورها مناسبات دوستانه داشته باشه. روسیه برای اینکه ابرقدرت بشه داره نقش بازی میکنه در خاورمیانه و بسیار براش مهمه که ایران رو تو جیب خودش داشته باشه، اسرائیل رو داشته باشه، عربستان رو، بحرین رو، امارات رو و غیره و غیره، هرچه بیشتر. و این ایجاد میکنه و ایجاب میکنه که مناسبات بسیار دوستانه بین اسرائیل و روسیه برقرار باشه. اگر روسیه مخالفت میکرد که اسرائیل بره و سپاه قدس رو در سوریه بزنه، بسیار مشکل میشد برای اسرائیل که این کار رو بکنه. همش با اجازه و هماهنگی با روسیه انجام میشه. اصلا دو تا هیئت وجود داره، یکی در مسکو، یکی در اورشلیم، که با هم هماهنگ میکنن که اسرائیل کی بزنه که به نیروهای روسیه در اونجا آسیبی وارد نشه. و یه بار اتفاق افتاد که هواپیماهای اسرائیلی در فضا حریم هوایی سوریه بودن، پدافند هوایی سوریه شلیک کرد و از روی ناشیگری و حساب نادرست، به جای اینکه به هواپیماهای جنگی اسرائیل بخوره، به یک هواپیمای نظامی باربری روسیه اصابت کرد و باعث کشتار افراد نظامی روسیه شد. و از اون هنگام شورای هماهنگی هست بین اسرائیل و روسیه که وقتی که اسرائیل میزنه طوری بزنه و طوری در ساعتی عمل بکنه که به ارتش روسیه آسیبی وارد نیاد. به هر حال این روابط برای اسرائیل بسیار بسیار مهمه، برای روسیه هم مهمه. ما بیش از 1 میلیون نفر روسی زبان در اسرائیل داریم. این یک اندوخته فرهنگی و معنوی و حتی سیاسی و اجتماعی برای روسیه است. و این است که روابط دو کشور بسیار خوبه. حالا یک کشوری مثل اوکراین هست که اونم روابطش با اسرائیل خیلی خوبه، قربانی حملات و تهاجم روسیه شده و میگوید که اسرائیل به من اسلحه بدین. و این انتظار طبیعی است. اسرائیل پدافند هوایی گنبد آهنین رو داره که بسیار بسیار مؤثر عمل کرده و خیلی از مواضع در داخل اوکراین با شلیک موشک‌های روسی منهدم شده. زلنسکی میگه بیاید اینا رو به ما بدین، ما کلاه خود برای سربازامون احتیاج داریم و جلیقه ضد گلوله احتیاج داریم. اینا چیزای نظامی نیست، اسرائیل نترسین، بدین اینا رو به ما. و اسرائیل ملاحظه میکنه، نمیخواد که روابطش با روسیه الان این زبان بردشه. شما آقای مناشن امیر، این زبان شما زبان شماتت اسرائیلی نیست؟ تا حدودی البته، ولی خب سیاست ببینید هر کشور. نه میدونم، به عنوان یه آدم، به عنوان روزنامه نویس اصلا نه وارد اون بعدش نشین. شما نه نخست وزیر اسرائیل هستی نه رئیس جمهورش. شما به عنوان انسان و روزنامه نویس داری دولتت رو شماتت میکنی که آقا این کلا خود و چیزی که این حفاظت از جان بشره، این که جنبه نظامی نداره، که تو کسی بکشه با کلا خود، که اینو بده لاقل بشون. منظورم که لحنتون رو من همچی چیزی از کردم. بله نه کاملا درست میگم. بله. ولی خب در این حال چیزهای دیگرم باید اضافه بکنم و اون این است که اولین بیمارستان صحرایی در خاک اوکراین توسط اسرائیل برپا شد و هیئت اسرائیلی، پزشکان اسرائیلی، پرستاران اسرائیلی، محافظین اسرائیلی همه با هم رفتن در اوکراین و فردا پس فردا گشایش این بیمارستان اعلام میشه. اینم میتونیم بگیم که جنبه نظامی داره. نه جنبه نظامی نداره. در اونجا بیماران بستری خواهند شد، خانمها زایمان میکنند، بعضی از دردهای بیدرمان رو اونجا بستری میکنن و غیره و غیره. این دیگه جنبه نظامی نداره، اسرائیل میده. ولی جلیقه و کلاخود شما میتونید بگید که خیلی خوب، مردم عادی هم این رو احتیاج دارن که آسیب نبینن، ولی این بیشترین کاربردش کاربرد نظامی هست. این محاسبات هستش که اسرائیل مشکل داره در این که طوری عمل بکنه در این جریان که نه سیخ بسوزه نه کباب، هم
کمکی به مردم اوکراین شده باشه. یه مثال دیگه بزنم، ببینید اسرائیل از اوکراین خیلی دوره، ولی 2-3 میلیون نفر اوکراینی در لهستان، رومانی، مولداوی و جاهای دیگه پناه گرفتن. کانادا گفته ما درهای خودمون رو به روی شما میگشاییم، حتی احتیاج نیست که گذرنامه داشته باشین، ورقه شناسایی هم نداشته باشین، همین که بگین من پناهجوی اوکراینی هستم فورا شما رو در کانادا راه میدن. بله، کشورهای اروپایی میتونن و کمکهای گسترده میکنن. اسرائیل سخته براش، تنگه براش. با این همه الان انتقادهای شدیدی در داخل اسرائیل میشه که چرا آمدن پناهجویان اوکراینی رو شما محدود میکنید، درها رو باز بکنید. مگه یادتون رفت که در جنگ جهانی دوم وقتی که هیتلر به روی کار اومد و میخواست یهودی ها رو نابود بکنه، یک کشتی پر از یهودیان آلمانی سوار شدن رفتن کشتی سنت لوئیس که برن و در ایالات متحده پناه بگیرن. آمریکایی‌ها بهشون اجازه ورود ندادن، رفتن بنادر دیگر، کشورهای دیگر بهشون اجازه ورود ندادن. سرنشینان یهودی این کشتی برگشتن آلمان و همونجا همه رو گرفتن بردن فرستادن کوره‌های آدمسوزی. این جنایتی است که هرگز فراموش نخواهد شد. ای اسرائیل، شما هم درهاتون رو باز بکنید. و امکانات اسرائیل خیلی ضعیفه. ببینید اسرائیل انقدر کوچیکه که توی نقشه جغرافیا حتی جا نداره که اسم کشور تو شکمش بنویسن، تو آبهای دریای مدیترانه می‌نویسن. به هر حال انتقادهای شدیدی در داخل اسرائیل هم هست که درها رو باز بکنید که بدون هیچ گونه محدودیتی پناهجویان اوکراینی بیایند. اسرائیل دموکراسی، اسرائیل بشر دوست، اسرائیل آسیب دیده و غیره، اسرائیل بخشی از غرب، بنابراین انتظار از اسرائیل خیلی بیشتره. فقط یه پرسش دارم آقای همایون، چقدر حکومت اسلامی ایران به مردم آسیب دیده اوکراین کمک مالی، غذایی، دارویی، بهداشتی کرد؟ آقا دولت ایران خیلی مرد باشه به مردم خودش کمک کنه، اصلا پیشکشش حالا اوکراین. آقای مناشمی، اسرائیل مدتی است در مورد برجام سکوت اختیار کرده، شما هم حس کردین این سکوتو؟ نه مطلقا سکوت نیست، جوش و خروش بسیار هست. کجاست؟ منتها الان خدمتتون عرض میکنم، ببینید در دوران نتانیاهو همه چیز روی میز بود، همه چیز آشکار بود. الان از هنگام آمدن آقای بایدن تمام این فعالیت ها و داد و ستد ها و دعواها در پشت درهای بسته به طور خودمانی. شما کجا خبر دارید؟ پس ببین، اینی که میگن شما موسادی بی خود نمیگن ها، اگر پشت درهای بسته است شما از کجا میدونید اونو دارن آبجو میخورن یا جوش خروش راجع به برجامه؟ چیش از کجا شما خبردار شدید؟ ببینید وقتی معاون این حال عملی علنی من اطلاعات، خب پس علنیه دیگه. بله اطلاعات محرمانه ندارم. نه، به جای اینکه روی صحنه باشه و در برابر دوربین ها باشه، معاون ستاد کل رو میفرستن اونجا، فرمانده نیروی دریایی. فقط شما مطلع میشین که میرن اونجا، حالا چی تصمیم میگیرن نمیفهمیم دیگه. بله دقیقاً. خب من حرفم اینه، یک سال پیش من حرفم اینه که به نظر میرسه شاید اسرائیل دیگه اعتراضی نداره به این روند، پابند دیگه. بسیار اعتراض داره، بسیار بسیار اعتراض داره، اعتراض ها بیشتر شده، منتها در پشت درهای بسته است و سعی میکنن که این اختلافات و جدل ها علنی و روی چیز نباشه، روی رسانه ها نباشه. اسرائیل میخواد به نتیجه برسه و این نتیجه رو میتونه در گفتگوهای غیر علنی با مقامات ارشد ایالات متحده در میون بذاره. شما چی برداشت میکنید؟ شما چی برداشتم این است که بله، برداشتم این است که اسرائیل شکست خورده. اسرائیل تا کنون به نتیجه نرسیده. همین که صحبت هست که سپاه پاسداران رو از لیست تحریم ها بیرون بیارن، نشون میده که تمام تلاش های دیپلماتیک و آرام و پشت پرده سیاسی و نظامی اسرائیل
نتیجه نبخشیده. آقای بایدن محاسبات خودش رو داره، منافع خودش رو داره، شیوه کار خودش رو داره و میخ اسرائیل هنوز در سنگ، در صخره امروز آقای دولت مینوشن آقای بایدن فرو نرفته. آقای مینوشن امروز خیلی ضد اسرائیلی شدید، خیلی مطالب خیلی والا من نه ضدم نه طرفدارم، من کارم تحلیل وقایع. موساد عملیات داخلی هم داره آقای مینوشن. آقای همایون، وقتی من گفتم شرم دارم که فلانی از کانال یک فلان حرف رو میزنه، چون واقعیت رو میدونم و میدونستم که تا چه حد اون فرد این وقایع رو تحریف نه حالا اونا رو ولشون کنید. ولی آقای میشم موساد عملیات داخلی هم داره مثل ساواک یا فقط مثل سیایی است برای خارج از خاطر؟ نه ما دو تا سازمان داریم، یکیش موساد برای عملیات برون مرزی، شبک برای عملیات درون مرزی، و اینا از هم جدا هستن، با هم همکاری های محدودی دارن، ولی اونچه که به داخل کشور مربوط میشه به عهده شبکه و آنچه که به خارج از کشور هست شبک. بعد از شبک به وجود اومد دیگه؟ نه بله، شبک بعد از شبک به وجود اومد، یعنی آره دیگه نمیشه. ساواک سال 2336 و 7 به دنیا درست شد، یعنی بگیم چهل میشه اسرائیل. ببینید اولا این ساواک و شبک با هم شباهت چندانی ندارن، یعنی سازمان شبک در داخل اسرائیل ماموریت‌هاش سرکوب مردم نیست، بلکه حفظ امنیت کشور در برابر ترور، در برابر جاسوسی افرادی. بله دیگه، پلیس مخفی داخلیه، پلیس داخلیه، پلیس مخفی داخلی به اصطلاح، پلیس امنیتیه. بله باید عرض بکنم که یه بارم انتقاد میکردن این برخی افراد، میگفتن بله اسرائیل یک پادگان نظامیه. چرا نظامیه؟ برای اینکه نخست وزیرش سابقه نظامیگری داره، همشون، همه زن و مرد در اسرائیل سابقه نظامیگری دارن. بله دارن و افتخار میکنن، ولی نظامیگری در اسرائیل نه برای سرکوب مردم. ارتش اسرائیل هرگز علیه شهروندان کشور دخالتی نکرده، وظیفه نداشته و رسالتی رو، ماموریتی رو انجام نداده. ارتش برای دفاع از مرزهاست و مردم اسرائیل افتخار میکنن که از مرزهای خودشون دفاع میکنن. هیچ وقت و هرگز، یه لحظه آقای همایون، هیچ وقت و هرگز آقای همایون سرباز اسرائیلی و ارتش اسرائیلی در برقراری نظم در داخل کشور یا به عبارتی دیگر سرکوب مردم و تظاهر کنندگان نقشی نداشتن و هرگز نخواهند داشت. و این پلیس انتظامیه که این وظایف نظم رو انجام میده و کمترین دخالت ها در تظاهرات میشه و حتی در برابر خانه نخست وزیر اسرائیل به مدت 2 سال هر هفته روزهای شنبه تظاهراتی برقرار بود و با نظم و امنیت کامل و هیچ کس هم جلوشو نمیگیره. بفرمایید آقای مینوشمی. یکی از کاربران بینندگان نوشته که آقای مینوشمی بارها گفته که عضو موساد نیست، اما هرگز نگفته عضو شباک نیست. یعنی چه شباک؟ من برای چی عضو شباک باشم؟ برای چی عضو موساد باشم؟ میگن آقای مینوشمی بارها گفته، ازش سوال کردم، گفته من عضو موساد نیستم، اما هرگز نگفتم عضو شباک نیستم. شبکه احتیاجی به من نداره، من از داخل کشور اطلاعاتی ندارم، تخصص من و دل مشغولی من روابط بین المللی، اوضاع خاورمیانه است، ایران، عراق، سوریه است و مصر. من به اونها میپردازم، به داخل کشور کاری ندارم. اصلا با واسطون یه رازی رو بگم، من دیگه اخبار داخل اسرائیل رو گوش نمی کنم، برای من جالب نیست. جالب نیست اینه که خب اگه ایشون افتخار به من افتخار میدن که عضو شباک هستم، من حرف ایشون رو کنار نمیذارم. آقای مینوشمیر، به نظر میرسه برجام به مرحله نهایی رسیده،
و دیگه همه طرفین قبول کردن و این همین روزا، یعنی تا آخر فروردین باید عملیاتی بشه. چی فکر میکنید؟ اوضاع احوال رو چگونه ارزیابی میکنید؟ آیا واقعا، چون به نظر من قرار داد برجام به هر شکلش، یعنی فاصله گرفتن جمهوری اسلامی از روسیه، مگر اینکه بخواهند یک کار خلافی انجام بدن که بعد اون منجر به لغو برجام بشود و یک تصمیمات خیلی شدیدتر. نظر شما چیه هاشمی؟ ببینید، بعضی چیزها رو ما الان میتونیم بگیم و تحلیل بکنیم و ارزیابی بکنیم، ولی از اونجایی که ما واقعا نمیدونیم که این توافقی که میگن به دست آمده و اینها به کجا رسیده، یک نکته رو من با قاطعیت میتونم بگم. بله، درباره بسیاری از امور به طور کلی توافق شده، کلی توافق شده، ولی این رو باید پیادهش کرد، باید وارد جزئیات شد و روی جزئیات هنوز هیچ توافقی انجام نگرفته. احساس میکنم که در حکومت ایران دو جبهه وجود دارن. یه جبهه میگه که هر چی که ممکنه کش بدین و زیر بارش نرین و کوچکترین گذشت نکنیم. جبهه دیگر، جناح دیگر میگوید که اگر گذشت نکنیم، وضع اقتصادی ما روز به روز شدیدتر میشه و حکومت ساقط میشه. این دو جبهه با هم در حال نزاع هستن. شما میبینید که هر موقع که صحبت از پیشرفتی در مذاکرات هست و میگن که توافق نزدیکه، یه توطئه‌گری رو سپاه پاسداران انجام میدن، یه اقدام تهاجمی رو، یک کاری رو میکنن که یه ریزه نشون بدن که بله، در حالی که صحبت از این است که سپاه پاسداران رو از لیست ترور بیرون بیارن، سپاه پاسداران به اقداماتی دست میزنه که ماهیت تروریستی خودش رو یک بار دیگر نشون بده که این کار انجام نشه. این در مورد ایران. در مورد ایالات متحده، دولت آقای بایدن شدیداً مایله که با حکومت ایران به توافق برسه. درست دوران آقای اوباما رو به یاد میاره، شدیداً آقای، الان بعد از جریان اوکراین، آقای بایدن به نفت ایران احتیاج داره. اگر روابط بهبود پیدا کنه، نفت ایران میتونه بهای نفت رو در بازار جهانی پایین بیاره. بعدم آقای بایدن میگه من دل مشغولی اصلیم اول چینه که میخواد ابرقدرت بشه، بعد جلوشو گرفت. الان یه مشکل دیگه برای ما پیش آمده و اون جریان اوکراین و روسیه است. این دوتا برای ما مهمترن. حالا ایران بخواد بمب درست بکنه، ما نمیذاریم که بمب درست کنه، ولی بخواد بمب درست بکنه، به یه ترتیبی خونساش میکنه. بیا اینها رو ازشون تعهد بگیریم که به سراغ بمب نخواهند رفت. یه نکته دیگر رو که شنیدیم ولی نمیدونیم که تا چه حد ممکنه موثق باشه، این است که اگر ایالات متحده حاضر بشه که سپاه پاسداران رو از لیست ترور در بیاره، این کار مشروط خواهد بود. یعنی اینها تعهد میخوان از سپاه پاسداران و از حکومت اسلامی ایران که از فتنه‌گری های منطقه خودش دست برداره. آیا این تعهد را رژیم ایران خواهد داد؟ آیا اگر تعهد را بده اجرا خواهد کرد و این موافقت مشروط رو ایالات متحده هر لحظه میتونه زیر و زبرش کنه؟ بنابراین وقتی از فردی مثل من که تو این اتاق نشسته و سعی میکنه منابع خبری رو از هر نقطه‌ای که ممکنه بررسی بکنه میپرسید، هنوز نمیدونیم. توافق کلی صورت گرفته، مسئله در جزئیاته و کل مشکل هم در جزئیاته. کل مشکل در جزئیاته، اینکه توافق شده، این مسئله قضیه رو به پایان نمیبره. این است که اگر میگید میشه یا نمیشه، من هنوز میگم احتمال شدنش خیلی ضعیفه، ولی هیچ پاسخ قطعی در این مرحله نخواهیم داشت. بفرمایید. آقای منوشمی، تقریبا قبل از اومدن آقای رئیسی، تحلیل من این بود که آقای رئیسی میاد، گفتگوی برجام شروع میشه، یه توافقایی میشه یه توافقایی نمیشه، ولی هیچ چیزی تغییر نمیکنه، یعنی اتفاقی نمیفته که باعث این بشود که مردم
وضعشون بهتر بشه. ممکنه یه چیزی هم امضا بشه، من نمیدونم، ولی تهش یعنی من چی تصویری که از جمهوری اسلامی دارم، تصویر بدبختی مردمه، تصویر سقوط مردمه، تصویر سقوط اخلاقیه، تصویر یعنی معتقدم ابزار کنار هم قرار گرفتند برای سقوط ایران، نابودی ایران. برجام امضا بشه چه اتفاق نمیفته؟ نشه. همین یعنی این مسیر باید طی بشه. یعنی شما وقتی میان براتون یه آدمی مثل آقای رئیسی رو کاری میکنن که بشه رئیس جمهور، یعنی سند نابودی ایران امضا شده. اصلا بحث دشمنی و اینا نیست، اینا یه مش آدم ناوا، ممکن آدم خوبم توشون خیلی باشه، ممکن آدم متدین خداپرست انسانگرا هم خیلی توشون باشه، ولی اصلا این کاره نیستن. اصلا بلد، یعنی سری مشکلات ایران نه ربطی به تحریما داره، نه ربطی به پول داره، به هیچ کدوم اینا ربط نداره، ولی اینا یا نمیخوان یا بلد نیستن که حلش بکنن. در نتیجه تا یه آدمی مثل آقای خامنه‌ای رهبره، تا یه آدمایی مثل آقای رئیسی رئیس جمهورن، شما بدانید هر روز ما بدتر از دیروز خواهد بود. با برجام، بی برجام، با روسیه، با آمریکا، هر اتفاقی میخواد بیفته با این آدما. آقای بفهمید؟ بله، میگم که شما توهین میکنید، اینها زبردسترین و ماهرترین ها هستن در نابودی ایران، دزدی چاپیدن در نابودی ایران. آقای مناشمی، اینا شما... اینا آمدن که ایران رو تجزیه بکنن. هدف نه من 100% به شما میگم که... آمدن جیب خودشون رو پر بکنن. حالا اون که در نه ولی با هدف اینه آقای مناشمی، با هدف اینه. یعنی شما هیچ کشوری، من فکر نمی کنم در طول 100 سال گذشته به اندازه ایران در معرض تجزیه شدن بوده. شما جنگ جهانی، من احتمالی نمیبینم که ایران تجزیه بشه. حالا ما عرضمون گفتیم بالاخره تاریخ آقای مناشه، من خطر تجزیه نمیبینم آقای مناشه، کشوری آقای و حتی خود این دزدهای حکومتی براشون اگه تجزیه بشه ایران چیزی به دستشون نمیاد. نه اینا بدون این که آقای مناشم، ببین عزیز من، شما در منطقه غرب کشور 75,000 کولبر داری. بله. این یعنی ارتش 75,000 کولبر که برای روز 15 دلار، برای روز 15 دلار 300 کیلو بار میذاره رو دوشش. این جوان لیسانسه از یک کو میره بالا، از اون و میاد پایین. این یعنی بمب اتم. 15 دلار نیست، 5 دلاره. حالا دیگه به قول شما 15 دلار نیست، به قول شما 5 دلار. این یعنی ارتش خطرناک. این یعنی شما می توانید با روزی 50 دلار که می شود 1,500 دلار یک ارتش قدرتمند اونجا درست کنید. نمیتونی شما به جوانی که برای بله کی این کار رو بکنه و چه سودی داشته باشه که این کار رو بکنه؟ اونا که 1324 اومدن آذربایجان رو جدا کردن چه سودی داشتن؟ اونا که 1919 میخواستن ایران رو سه قسمت بکنن چه سودی داشتن؟ اونا که بحرین رو گرفتن چه سودی داشتن؟ اونا که خزر رو برداشتن 48%، 50% کردن 12%، چه سودی داشتن؟ بفهمید؟ بله عرض میکنم. ببینید، ما یه اتحاد شوروی داشتیم که میخواست انقلاب کمونیستی و کارگری رو گسترش بده در دنیا، همون گونه که حکومت اسلامی ایران میخواهد انقلاب اسلامی شیعه رو در کشورهای منطقه توسعه بده. بنابراین برای اتحاد شوروی صرف میکرد که آذربایجان ایران رو به خاک خودش ضمیمه بکنه، کردستان رو به طرف خودش بکشه و غیره و غیره. و این است که الان هیچ کشور خارج از ایران از اینکه ایران تجزیه بشه، از اینکه آذربایجان یا بلوچستان یا کردستان جدا بشه از ایران، هیچ کشوری سود نمیبره. هیچ کشوری. بنابراین من نگران تجزیه ایران نیستم، اصلا نیستم.
و مردم کردستان و آذربایجان و بلوچ ها و دیگران رو هم به حد کافی وفادار به خاک وطن ایران میدونم، و اگرم جدا بشن سند بدبختی خودشون رو امضا کردن. ممکنه بفرمایید چه کشوری بدن. چه کشورهای خوشحال میشدن که کردستان و عراق مستقل بشه؟ این که بالا همین چند سال پیشه. بله ببین، مسئله کردستان عراق یه مسئله دیگر هست. چرا؟ ولی در مورد به خاطر اینکه کردها در عراق چسبیده به کردهای ترکیه هستن، چسبیده به کردهای سوریه هستن، همیشه استقلال خواستن، همیشه سرکوب شدن. مگه در کردستان ایران، مگه در کردستان 24 قاضی محمد قاضی نیومد این کار بکنه؟ اونا چرا کردن؟ تحریکات اتحاد جماهیر شوروی سوسیالیستی بود. این یکی. دومی که من میگم الان آقای پوتین چرا میخواد دو تا استان اوکراین رو جدا بکنه ازشون، مستقل کنه؟ برای اینکه میخواد مستقل بکنه که تحت فرمان روسیه باشن، به خاطر اینکه نزدیک به دریای سیاه شبه جزیره کریم است، ارزش نظامی گسترده. پس اصولا روسیه به این سلطه‌گری فکر میکنه، به این نوع شیوه. بله. به سلطه‌گری. ولی اگر فرض بفرمایید آذربایجان ایران تجزیه بشه، کی سود میبره؟ فقط یک کشور خوشحال میشه و اون ترکیه است، به خاطر اینکه ترکیه این هنوز افشا نشده، این هنوز علنی نشده. ولی آقای مناشمی، کدوم یکی از کشورهای همسایه ایران از وجود یک کشور وسیع قدرتمند راضی هستند؟ افغانستان راضیه، پاکستان راضیه، امارات راضیه، عراق راضیه، ترکیه، کدومشون راضین که کشور قدرتمندی مثل زمان محمدرضا شاه وجود داشته باشه؟ نه هیچ کدوم ناراضی نیست. ببینید، ایران امروز با ایران دوران قاجار فرق میکنه. افغان‌ها هیچ سودی نمیبرن از این که بخشی از خاک ایران رو ضمیمه خودشون بکنه. ببینید، ما دو تا یا سه تا نزاع خفته داریم و امیدوارم که هرگز بیدار نشه. یکی این که بلوچستان ایران و بلوچستان پاکستان با هم برادرن، هم زبانن، و ممکن است که پاکستان یا خود بلوچا بخواهند که اونجا رو جدا بکنن، ولی اگر جدا بکنن اشتباه میکنن. من آقای مناشمی، اینی که اشتباه غلطه یا درستی بحث دیگه است. واقعیت ملموس اینه که من به شما عرض بکنم، من کردم. خب کردستان ایران در زمان محمد رضا شاه سنندج، اصلا کردستان عراق یه ده بود، یه روستا بود، سنندج شهر بود. خب سینما داشت، فلان داشت، کردستان عراق نداشت. حالا الان اما پسر عمو این طرف تو کردستان عراق، خب کارمند یه جایی، بیزنس داره، کاسب، زندگی خوب، خونه داره، ماشین داره، در دولت بهش کمک میکنه، بهداشت. پسر عموی این آدم در سنندج باید بیاد بر به قول شما روزی $5 بار بذاره دوشش، بره کردستان عراق، شبم خونه پسر عموش بخوابه. شما این حسه رو چی تعریف میکنید راجبش بین این دوتا کرد؟ ببینید، شما بر یک نکته بسیار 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 مهم انگشت گذاشتید، و اون تبعیضه و عدم تساوی. ببینید، من همیشه امیدوارم فکر نکنم من تبلیغ اسرائیلی میکنم. ببینید، در اسرائیل از هر 5 نفر یک نفر عرب هست. عرب کی هست؟ همونه که خانوادش، فامیلاش، آشنایانش در سوریه هستن، در اردن هستن، در لبنان هستن و جاهای دیگه هستن. عرب کی هست؟ همونه که 72-73 سال پیش میخواست اسرائیل رو نابود بکنه. عرب اسرائیل الان بسیار راضیان، بسیار بسیار به قانونهای کشور احترام میذارن، بسیار بسیار افتخار میکنن که اسرائیلی هستن. چرا؟ به خاطر اینکه اسرائیل کم کم یاد گرفت که هرچی تبعیض بین عرب و یهودی هست به تدریج از بین ببره، و داره موفق میشه. من نمیگم که عرب اسرائیل 100% و در همه زمینه ها با غیر عرب برابر هستن، نه، ما هنوز به این مرحله نرسیدیم. و شما آقای مناشمی میدونی که اولین پایه تجزیه در یک جامعه، در یک کشوری،
اختلاف طبقاتیه، فاصله است. نه تبعیزه. اختلافات تبعیزه. قومی و فرنگی، اختلافات قومیه دیگه، تبعیزه دیگه. بنابراین آقا ما نتیجه بگیرم. از بعد صدای آقای مناشمی قطع شد، این باتیش تموم شد. نه نه، میخوام من نتیجه بگیرم که اگر بلوچ‌های ایران همان حقوق و مزایا و بودجه‌ای داشته باشند که تهرانی ها دارن و همینطور کردها، همینطور و غیره، اونها خودشون رو بخش جدایی ناپذیر ایران میدونن. شما بیایید و این تبعیضی که در بلوچستان وجود داره رو برطرف بکنید، اونها میهن پرستان و وفادار خاک ایران خواهند بود. آقای منوشم، این شما باز رفتین تو رویا. من اشکال سر کنم همین اگراست. از بعد از انقلاب 250 تا ما وزیر داشتیم، یه دونه سنی توش نبوده، یه سنی. قبول دارم آقای همایون، اگر اونهایی که میخواهند حکومت اسلامی رو به ارث ببرن و یک حزب و یک گروه نخواهد بود، گروه های مختلف خواهند بود. اینها الان که به ارث نبردن که... الان که جمهوری اسلامی حاکمه، ما داریم راجع به وضعیت الان صحبت میکنیم. بله، یه حکومتی بیاد یک دست رفع اختلاف بکنه، بسیار عالی، همه مردم هم پشت به پشت هم میدن. ما الان داریم راجع به کشوری حرف میزنیم که اختلافات قومی مذهبی داره درش بیداد میکنه. یه جماعتی قدرت رو در دست گرفتن، پدر بقیه هم دارن در میارن. بله، ولی اقلیت‌های قومی در ایران هنوز در وضعی و مرحله‌ای نیستن که بتوانند از پیکر ایران جدا بشن و میدونن که وقتی این حکومت بر بیفته، اون موقع این مشکلات باید حل بشه. بنابراین اگر این دست دوستی بین تمام گروه‌ها، قبیله‌ها، عشیره‌ها، فرهنگ‌های ایران زمین دراز بشه و بلوچ و کرد و عرب زبان و آذری و خراسانی دست به دست هم بدن و این حکومت رو براندازن، این مشکل حل میشه. یعنی این مشکل وجود داره و هر روز هم شدیدتر میشه، ولی در سطحی نیست که بتونه امروز باعث تجزیه ایران بشه. و فردا که ایران آزاد شد، باید بیشترین تلاش رو کرد که وحدت ملی ما ثابت بمونه، آسیب نبینه و کسی تقاضای خودمختاری نکنه. بفهمید آقای امیر، یه سوال از شما بکنم. 43 سال پیش وقتی ایران انقلاب شد، هرگز شما فکر میکردید 43 سال بعد وضع ایران اینجوری بشه؟ من خدمتتون عرض کردم، ببینید، اولا بلوچ و کرد و آذری و همه در این انقلاب به اصطلاح سوالم واضح بود. همه 43 سال همه پیش شرکت داشتن. ایزو که 43 سال پیش. بله، ببینید، عرض کردم من به اشتباه خودم اعتراف کردم و اون این بود که وقتی که حکومت برافتاد و یک حکومت دیگری آمد، من به عنوان یک تحلیلگر گفتم که چون این با از طریق گروه های نامتجانس برپا شده، یعنی از یک طرف اسلامگرایان افراطی و از یک طرف کمونیست ها و مجاهدین و جبهه ملی ایران و غیره، این تجانس نداره، این هماهنگی نداره، این انسجام نداره، این فرو می پاشه و این حکومت هم منحل خواهد شد و ما یه دوره دیگه انقلاب رو شروع خواهیم کرد. این ارزیابی من عملی نشد و من اشتباه کردم به خاطر اینکه نمیدونستم که روح الله خمینی چه فرد زیرکی است که میتونه، خیلی مشامش قوی است و میتونه چطوری گروه ها رو به هم بیاندازه که اونها رو یکی پس از دیگری نابود بکنه و خودش بشه قدرت اعلی. در این مورد دیدیم که این کار رو انجام دادن. ان شاء الله یه فرصتی مسلط شدن. نه، یه فرصتی تو اون سلسله مصاحبهاتون شما با من مصاحبه کنید. تا من یه اسراری راجع به انقلاب به شما بگم. برخلاف اون که شما فکر میکنید، خمینی هرگز اون آدم سیاس نمیدونم هیلگره اصلا نبود، نه بلد بود.
یک آخوند نادان مطلق بود. خب که بر حسب جریانات روزگار، مثلا من چجور شدم برنامه ساز تلویزیون، این هم شد رهبر انقلاب، گفتمون این هم شبیه هم شد. وقتی رهبر شد اون روزای اول اصلا نمیدونست داستان چی هست، اصلا باورش نمیشد. در اینجا یک آدمی پیدا شد، سه تا چهار تا آدم، آقای ملاش امیال وقتم نداریم، در انقلاب باید دوباره راجبشون حرف زده بشه. یکی آقای مصطفی خمینی، برادر بزرگ احمد خمینی. یکی آقای دکتر علی شریعتی. یکی امام موسی صدر. یکی احمد خمینی. خب هر چهار تای این آدما آدمای فوق العاده مهمی در انقلاب ایران بودن که به شکل عجیبی سه تا حذف شدن و یکی باقی موند. و این یک نفر، چون من میشناختم دیگه احمد خمینی رو، من میشناختم، من اولین کسی هستم که باش مصاحبه طولانی کردم. نقش احمد خمینی رو کسی هنوز در انقلاب بازگو نکرده. من معتقدم، یک جمله میگم وقتمون داره تمام میشه، شوروی سابق توسط احمد خمینی انقلاب رو و آقای خمینی رو توی مشتش گرفت، ادارش میکرد، کنترلش میکرد و بسیاری از تصمیمات خارج از اراده شخص خمینی بود، از جمله عزل آقای منتظری. شما باید رابطه آقای منتظری و طالقانی و مطهری و خمینی رو بشناسید و اون وقت متوجه عظمت خلع منتظری بشوید. به هر حال امیدوارم که بهترین ها برای همه مردم جهان، ایران، اسرائیل، امریکا پیش بیاد، ما به یک صلح برسیم. ولی همه باید اعتراف کنیم آقای مناشه امیر، بعد از فوت شاه دنیا بد جوری به هم ریخت، نه؟ بعد از رفتن شاه. بله البته، بله، نظم جهانی به هم ریخت. البته عوامل دیگری هم بودن و هنوز هم هستن، یعنی فقط به ایران وابستگی نداشت، ولی آمدن خمینی، و من تمام اون چیزهایی رو که گفتیم به طور کامل نمیپذیرم. من خمینی رو یک فرد بسیار بسیار، اگه بگم نابغه، خیلی از من بدش خواهد آمد، ولی حس بویایی بسیار قوی داشت و میدونست که چطوری بازی بکنه. خمینی خیلی خوب، حالا اگر انشاءالله فرصت شد، یه جمله فراموش نکنید که خمینی آخوند بود و روانشناسی مردم ایران رو، یا اکثر مردم ایران رو، خیلی خوب میدونه. اتفاقا من به شما بگم خمینی اصلا آخوند نبود. شما آخوندار رو بشناسید. ببینید خمینی اولا آخوند نبود، آخوندا باهاش مخالف بودن. عرضم به حضورتون که سیاس اصلا نبود و یک نقاط ابهامی درباره آقای خمینی وجود داره که باید شکافته بشه. یکی از اون ابهامات رو گفتم به شما یا به مردم گفتم در برنامه. ابهامات روز 21 بهمن بود، ساعت 4 بعد از ظهر، یک دفعه ناگهان حکومت نظامی اعلام شد از ساعت 4:30. یعنی احمق‌ترین ارتش‌های جهان و دولت‌های جهان هرگز نمیاد این کارو بکنه که بیاد بگه از نیم ساعت دیگه حکومت نظامی اعلام میشه. مردم تو خیابون هم، تو تاکسی هم، تو فروشگاه هم، ولی اعلام شد. وقتی اعلام میشه آقای خمینی میگوید که میان به آقای خمینی خبر میدن. آقای خمینی میگه صبر کنید، میره توی اتاق درو میبنده. نیم ساعت بعد میاد، نیم ساعت تو اون اتاق بوده و بعد از نیم ساعت میاد میگه که برید بگید مردم حکومت نظامی رو بشکنن، خونه هاشون نرن. این نیم ساعت آقای خمینی نیم ساعت مهمی بود که آقای خمینی چیکار کرد، کجا رفت، با امام زمان صحبت کرد، چه اتفاق افتاد. یا روزی که بچه‌ها ریختن سفارت امریکا رو اشغال کردن، اگر خمینی سیاس بود، اگر کار بلد بود، موضعی که همون اول گرفت با آقای دکتر یزدی باید موضع درستی می بود. اما
ایشون موضع سختی گرفت، به یزدی گفت برید برزیدشون بیرون. خب ولی ساعت دو بعد از ظهر اعلامیه‌ای که توی رادیو خونده شد گفت بچه‌ها خوب جایی رو گرفتین، محکم نگهش دارید. از ساعت 11 تا 2 به خمینی چی گذشت که این تصمیم 180 درجه عوض شد؟ حالا به هر حال نمیخوام وقت شما بگیرم، نظرات شما برای من خیلی مهمه. تا گفتگوی بعدی، ما به هر حال اون رشته برنامه های نظام سیاسی آینده ایران که تمام بشه، هنوز 7 تا 8 مصاحبه دیگه مونده که یکیش از آقای شهرام همایونه، این رو که تمام بکنیم سلسله برنامه های بعدی این خواهد بود که برای رسیدن به آمال مردم ایران و برانداختن این رژیم چه شیوه هایی باید به کار برده بشه. حکومت ملی ایران آماده تشکیل ایران. ارتش ملی، دست زدن به یک انقلاب سپید و برقراری حکومت ملی ایران. این تنها راه. شما یکی از اولین افرادی خواهید بود که ما افتخار صاحبه کردن با شما رو خواهیم داشت. تشکر، سپاسگزارم آقای مرشد امیر عزیز. سال نو سال خوبی، نیکی و سلامتی، برکنار شدن پلیدی ها و زشتی ها باشه. خود شما هم توسی، راه های آبی، کروات آبی، پرفکت. شب روز شما بخیر. تا گفتگوی بعدی.